Have you ever seen my t-shirt? Love your mistakes. Do you know what does that mean? It means if you're making a mistake, it's totally normal. So don't worry about it. Just keep it up. سلام رفقا، رسیدیم به روز 9 و شما همچنان اینجایید و این شما هستید. هر چند تا هستید مهم نیست، این شما هستید که به من انگیزه میدید. بچه‌ای که تا اینجا میان، ببینید من چند بار گفتم و مطمئنم که شما نتیجه خواهید گرفت. I'm sure about it. اوکی، بریم بچه‌ها چند تا سوال ازتون بپرسم ببینم که درس قبلیمون رو خوندید خوب یا نه. کار نیکو کردن است، پر کردن است. بگید ببینم. Practice makes perfect. Practice makes perfect. حق با توه. You're right. You're right. ولی میتونم کمک کنم اگه میخوای. But I can help you if you want. But I can help you if you want. انگلیسی یاد گرفتن سخته. Learning English is difficult. Learning English is difficult. حالا میفهمم. Now I understand. Now I understand. بریم درس امروزمون رو شروع کنیم بچه ها. Day 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. داره دستمون، انگشتای دستمون کامل میشه. رسیدیم روز 10 باید دست بزنیم. بگید که نمیفهمم. فهمیدن رو جلسه قبل خوندیم دیگه، الان گفتم نمیفهمم چی میشه. دوباره فهمیدن فعل کمکی ما نیستش، باش نمیتونیم منفی بکنیم. پس از بعد چی استفاده کنیم؟ don't یا doesn't. اینجا چون من سوم شخص نیستم، پس از چی استفاده میکنم؟ از don't استفاده میکنم. نمیفهمم. I don't understand. I don't understand. یاد گرفتن یه زبون خیلی سخته. زبان بچه میشه زبون نمیدونم. A language. Learning a language is very difficult. Please repeat after me out loud. Learning a language is very difficult. Learning a language is very difficult. مشکل چیه؟ یا چی درست پیش نمیره؟ بلدی؟ What's wrong? حالا میخوام بگیم که اینم معنیش تقریبا شبیه what's wrong، ولی میخواد بگیم مشکلی هست. مثلا any problem. اصلا what's wrong any problem تقریبا معنیشون یکی، ولی میگه چی درست نیست. این میگه مشکلی هست. any problem این جدیده. پس any problems است که با اثبات میگه. what's wrong any problems. repeat after me. what's wrong any problems. mشکلی هست. نمیتونم خیلی خوب انگلیسی صحبت کنم. بچه چند فعله که خودش منفی میتونه بشه. نمیتونم خیلی خوب انگلیسی صحبت کنم. I can't speak English very well. پس نمیتونم خیلی خوب صحبت کنم. جمله جدید داریم. گوشا تیز بشه. I forget everything. میگه که همه چی رو فراموش میکنم. من forget فراموش میکنم everything. I forget everything. یعنی همه چی رو فراموش میکنم. I forget everything. جمله جدید دوباره. نگران نباش. Don't worry. نگران نباش. Don't worry. میتونم کمکت کنم انگلیسی یاد بگیری.
اگه میخوای. I can help you learn English if you want. جمله خیلی طولانی شده. نظر لطفت. It's very kind of you. It's very kind of you. ولی من نیاز دارم که تمرین کنم. But I need to practice. But I need to practice. عالیه. Great. Great. کار نیکو کردن از پر کردن است. بگید ببینم. Practice makes perfect. Practice makes perfect. دوباره جدید داریم. میتونید همچنین به پادکست گوش بدید. ببینید چیزی میتونید بگید. میتونید که بعد you can همچنین هم میدین also. You can also listen بچه یعنی گوش دادن. listen یعنی گوش دادن. to حرف اضافه شه. listen to podcasts. You can also listen to podcasts. You can also listen to podcasts. You can also listen to podcasts. میتونیم به پادکست هم گوش بدیم. You can also listen to podcasts. بچه پادکست بسیار مهمه. روی گوشیتون یه اپلیکیشن پادکست بریزید، نصب کنید اگه ندارید. سرچ بکنید که بچه مثلا چه پادکست هایی خوبه برای شما. حالا من سعی میکنم توی جلسات دیگه به شما معرفی کنم چند تا پادکست، ولی اون چیزی که خودتون پیدا میکنید از همه بهتر. حق با توه. You're right. You're right. جمله جدید داریم یا عبارت جدید. ایده عالیه. ایده بی‌نقصیه. Perfect idea. Perfect idea. Perfect یعنی کامل بی‌نقص. Idea یعنی ایده. Perfect idea. Perfect idea. متشکرم. Thanks. خواهش میکنم. You're welcome. نوبتی هم باشه. نوبت آقا و خانم رباط. I don't understand. Learning a language is very difficult. What's wrong? Any problems? I can't speak English very well. I forget everything. Don't worry. I can help you learn English if you want. It's very kind of you, but I need to practice. Great. Practice makes perfect. You can also listen to podcasts. You're right. Perfect idea. Thanks. You're welcome. خیلی عالی بود. بچه‌ها نکن اینجا به شما پیشنهادم میده که پادکست گوش بدید. سوال بپرسم ازتون. مشکلیه؟ Any problems? ایده بی‌نقصیه. Perfect idea. همه چی رو فراموش میکنم. I forget everything. نگران نباش. خیلی لهجه‌ام تهرانی شد. نگران نباش. Don't worry. میتونی همچنین به پادکست گوش بدی. You can also listen to podcasts. میتونم کمکت کنم انگلیسی یاد بگیری. I can help you learn English. اگه میخوای. I can help you learn English if you want. ولی باید تمرین کنم. نیاز دارم که تمرین کنم. But I need to practice. یاد گرفتن یه زبان خیلی سخته. Learning a language is very difficult. دمتون گرم. You're awesome. مرسی که با من بودید. جلسه بعد میبینمتون.